انشالله کارشناسا این بازی نگاه میکنن داوری میتونست بهتر باشه. اون تصمیمای داور من نمیدونم چی دید، ما از نیمکت نمیتونستیم ببینیم. انشالله ویدیو نشون میده که چی شده. من فکر کنم بازی واقعا آخرای نیمه باید تموم میشد. همه که تو استادیوم بودن، همه که تو تلویزیونشون بودن 100% پنالتی داور فکر کنم خودش هم سود زد، پنالتی گرفت، بعد تصمیمشو عوض کرد. من فکر کنم من از سرمربی پرسپولیس واقعا خسته شدم. تو فوتبال ایران هر هفته ما میایم امتیازها رو از ما برمی‌دارن. اگه واقعا میخوان امتیاز از ما کم بکنن بذار قبل از بازی کم بکنن. اگه داورا واقعا نمیخوان پرسپولیس ببرن بذار از اول بازی اصلا بازی هم نکنیم. به خاطر اینکه کمک مربی منو بیرون میکنن، به خاطر اینکه به انگلیسی میگه داور کریزی هست. کریزی به لغت زیادم بدی نیست، فکر کنم خیلی داورا کریزی هستن که داوری باشن. کاش که من اینو گفته بودم. و واقعا این یه ذره من خجالت میکشم. یه ایرانی هستم میبینم داورا فوشای 100% بدتر میدن به داورا و داورای ایرانی اصلا من نشون نمیدن. یه مربی خارجی میگه یو کریزی بعد از اینکه اینقدر اشتباه کرد داور تو این بازی بعد بیرونش میکنن. بعضی وقتا تو ورزش تو زندگی بردن هست، باختن هست و خیلی مهمه که تو بردن و تو باختن همیشه خودمون رو با محبتیت و بزرگی نشون بدیم. نه کریزی معنی بدی نداره. خیلی منم کریزی هستم که اومدم تو ایران مربی شدم و به نظر من کریزی اصلا معنی بدی نداره. همه ما یه ذره کریزی باید باشیم که تو فوتبال باشیم و من فکر کنم اعتراضای 100% بدتر من شنیدم، دیدم و داورا هیچ عکس العمل نشون نمیدن، ولی به خاطر یه خارجی این کارو میکنه بیرونش میکنن از بازی و من شرمنده هستم و خجالت میکشم از یه ایرانی ببینم یه همکار عزیزمو بیرون میکنن به خاطر اون داوری. امروز مزخرف بود و خیلی از بازی‌ها مزخرف بوده. من همیشه سعی کردم مثبت صحبت بکنم. بازیکن‌های پرسپولیس، مربیای پرسپولیس، هواداران پرسپولیس خسته شدیم. برمیگردم به استعفایی که صحبت کردین. من وقتی قبل از اومدم تو این کشور به من قول داده بودن، من واقعا نمیخواستم برگردم. تمام امکاناتی که لازمه که قهرمان این فصل بشیم به من میدن. هنوز من نمیبینم. کمک مربیام هنوز پولشون رو نگرفتن. من کمک مربی عالی آوردم از برزیل، هنوز بیشتر پولاشون نگرفته. هنوز خونه نداره، هنوز ماشین نداره، هنوز راننده نداره. بازیکن دارم پتروویچ خانومش میاد تو هتل بیرونش میکنن بعد بشینه تو لابی چیز. این چیزا درست نیست. فوتبال ما میخواد حرفه‌ای بشه. من مثلا بازیکنای و مربیایی که از کشورهای دیگه میان ما باید نشون بدیم چقدر ایران کشور خوبیه. ما باید حرفه‌ای باشون برخورد بکنیم و این چیزا رو 70 تا 90% انرژی منو هر روز داره برمی‌داره. به خاطر اینکه آقای افشین پیروانی، آقای امزا، اینا آدمای بزرگی کشور ما هستن، اینا اسمای بزرگی هستن. نباید 2 ماه کار کنن پول نگیرن، نباید قول بدیم فردا پول میگیرن بعد پس فردام هنوز پول نگرفتن. یه مقداری مسائل حاشیه‌ای تو پرسپولیس به وجود اومد. فکر نمی‌کنید علت این نتیجه نگرفتن و همین مسائل حاشیه‌ای غیر فنی باشه؟ تو فوتبال مثلا تو فوتبال ایران حاشیه زیاد همیشه هست و مثلا باشگاه پرسپولیس، ولی ما سعی میکنیم تمام فکر و تمرکزمون توی زمین باشه و سعی میکنیم اون حاشیه‌ای که هست راجبش حرف بزنیم، راجبش سعی بکنیم یه ذره بهتر بکنیم. حالی که مطرح است این مسائلی که الان شما مطرح می‌کنید در نهایت به ضرر پرسپولیس میشه. شما نمی‌تونید محروم بشین همین مسابقه که کردیم. اصلا نه، من اصلا محروم بشم خوشحال میشم به خاطر اینکه نه، من به خاطر اینکه خوشحال میشم به خاطر اینکه این فوتبال باید حرفه‌ای بشه. چرا ایران نباید یکی از بهترین تیم‌های آسیا باشه؟ چرا ایران نباید شما محروم بشین پرسپولیس ضرر میکنه؟ این مشکلات بود ولی من یه پاسپورتی داشتم بدون خروجی نمیتونستم حرف بزنم، ولی امروز من صحبت میکنم راجعش به خاطر اینکه من دوست دارم اثر بذارم مثبت تو فوتبال ایران و به نظر من دست من بسته است. شما فکر میکنید تیم سامسونگ و تیم اف سی توکیو این تیم‌ها سرمایه‌گذاری نکردن روشون؟ اینا 30 میلیون دلار پول دارن پشت این تیم. مربیاشون سر وقت پول میگیرن، لباس دارن، زمین دارن، توپ دارن، ولی آدمای بزرگ این کشور به من قول دادن که این تیم تمام حمایت، تمام سرمایه‌گذاری خواهد داشت که قهرمان لیگ برتر بشه و قهرمان آسیا بشه. چرا به من گفتن ما هر بازیکنی می‌خوایم از خارج میتونیم بخریم؟ هنوز کجاست این بازیکن؟ ما الان 1 ماه بازیکن می‌خوایم بیاریم، پول نداریم این بازیکن رو بدیم. تیم ما چند تا بازیکن نداشتیم، ولی من دوست ندارم یعنی بگم به خاطر این و اون ما باختیم. تیم‌های دیگه بهتر از ما بازی کردن، بعضی وقتا ما خوب بازی نکردیم. این پولایی که قول دادن کجا میره؟ این پولایی که
ببخشید این پولایی که تو استادیوم همه میگیرن کجا میره؟ این پولایی که این تلویزیون هر روز داره جمع میکنه به خاطر 30 میلیون تماشا میکنه کجا میره؟ بازیکنای پرسپولیس، مربیان پرسپولیس، بازیکنای لیگ برتر چرا نمیگیرن؟ چرا بازیکنای استقلال باید چکاشون باونس کنه و نتونن پول بگیرن؟ اینا خانواده دارن، اینا بچه دارن، اینا زن دارن.